زندگی بزرگترین نعمت الهی است که به انسان عطا شده است و حق حیات اولین حق از حقوق بشر است. اما متاسفانه انسان که هنوز جایگاه خیش در جهان هستی را در نیافته است و به فلسفه وجودی خود پی نبرده، با اشتباه در انتخاب وسیله به جای هدف چنان اسیر منفعت طلبی شده است که آینده خود را نه می‌بیند و نه جز به منافع آنی و مادی خود به چیز دیگری می‌اندیشد. این منفعت طلبی کور نه تنها باعث شده تا در حق خیش ظلم کرده و زندگی خود را فدا کند، بلکه با ایجاد آلودگی باعث به خطر افتادن کره زمین و ظلم به دیگر اجزای هستی نیز شده است. انواع و تأثیر این آلودگی‌ها در زندگی آینده بشریت آنقدر تأثیرگذار است که امروزه زنگ‌های خطر در سراسر کره خاکی به صدا در آمده است و نهادهای بین‌المللی مانند سازمان ملل متحد، سازمان بهداشت جهانی و سازمان صلح سبز از کشورهای سراسر جهان در راستای انجام اقدامات پیشگیرانه در کنترل آلودگی‌های آشکار دعوت به عمل آوردند و 2 دسامبر را به عنوان روز جهانی پیشگیری از آلودگی انتخاب کردند. از انواع این آلودگی‌های آشکار می‌توان به آلودگی‌های آب، هوا، خاک، آلودگی‌های صوتی، نوری، رادیواکتیو، حرارتی، لیترینگ یا آشغالی مثلا پلاستیکی اشاره کرد که همگی ضمن ارتباط با یکدیگر عامل آسیب‌های بسیاری در سلامت، نوع زندگی و آینده بشریت، حیوانات و گیاهان میباشند. آلودگی پلاستیک یکی از بزرگترین مشکلات آلودگی جهانی است. هر سال 19 تا 23 میلیون تن زباله پلاستیکی به اکوسیستم‌های آبی نشت می‌کند. هر روز معادل 2000 کامیون زباله از پلاستیک به اقیانوس‌ها، رودخانه‌ها و دریاچه‌های جهان ریخته می‌شود و تخمین زده شده که تا سال 2050 از نظر وزنی اقیانوس‌ها بیشتر از ماهی پلاستیک خواهند داشت. آلودگی هوا معضل بزرگ دیگر کره زمین محسوب می‌شود. وسایل احتراق خانگی و نقلیه موتوری، تأسیسات صنعتی و آتش‌سوزی جنگل‌ها منابع رایج آلودگی هوا هستند. داده‌های WHO نشان می‌دهد که تقریباً تمام جمعیت جهان 99% هوایی که تنفس می‌کنند فراتر از محدودیت‌های دستورالعمل سازمان بهداشت جهانی و حاوی سطوح بالایی از آلاینده‌ها است و کشورهای با درآمد پایین و متوسط از بالاترین سطح این آلودگی رنج میبرند. آلودگی خاک تهدید بزرگ دیگر برای سلامت انسان است. خاک ممکن است توسط فلزات سنگین، مواد شیمیایی عالی مانند آفتکش‌ها، پاتوژن‌های بیولوژیکی و ذرات میکرونانوپلاستیک آلوده شود. این آلودگی باعث کاهش توانایی خاک برای تولید غذا و منجر به آلودگی محصولات غذایی و بیماری می شود. این آلودگی در رودخانه‌ها ریخته می شود و باعث آلودگی آب می شوند. جنگل زدایی باعث فرسایش خاک، آزادسازی آلاینده‌های جدا شده و تولید گرد و غبار در هوا می شود. با اقداماتی همچون کاشت نهال، حفظ پوشش گیاهی سبز، خودداری از استفاده از ظروف یکبار مصرف، تبدیل زباله‌های خانگی به کمپوست، ترویج فرهنگ بازیافت، پیاده روی، دوچرخه سواری و استفاده از حمل و نقل عمومی، صرفه‌جویی در مصرف آب، انرژی و مواد غذایی، دفع زباله در مکان مناسب و مواردی از این قبیل می‌توان از آسیب‌های به این شکل پیشگیری کرد. اما متاسفانه در بسیاری از مناطق جهان از جمله ایران، صاحبان صنایع و کشاورزی در پی سودجویی خود تن به الزاماتی که برایشان پرهزینه و سخت است نداده و با اعمال نفوذ توسط لابی‌های خود از حمایت دولت برخوردار شده و از قوانین به اشکال مختلف فرار می‌کنند. دولت‌ها هم که عموماً تجلی حکومت عده‌ای بر عده دیگرند، نه تجلی اراده مردمی و برای آنان مدیریت پایدار جامعه معادل است با از دست دادن سودهای هنگفت. اما در کنار این گونه آلودگی ها می توان به نوع دیگری از آلودگی که در ترمینولوژی عرفان کیهانی حلقه به عنوان آلودگی شعوری نامگذاری شده است اشاره کرد که بحث تشعشعات و شعوری است که نه ماده است و نه انرژی و انسانها به واسطه بینش و رفتارهای خود در هستی ایجاد می کنند
مجموعه برآیند شعوری ساطع شده از سمت بشر، چه مثبت باشد چه منفی، به انسان و جهان هستی باز می‌گردد و می‌تواند عامل تأثیرات مفید یا مخرب جبران ناپذیری باشد. فعال شدن میکروارگانیسم‌هایی که اپیدمی‌های خطرناک بسیاری را رقم زده و جان انسان‌های زیادی را گرفته است، از جمله این آسیب‌ها به شمار می‌آید. امید آن داریم تا با شناخت شعور و ارتقای رشد کیفی بشر بتوان این سطح گسترده از آلودگی شعوری و سایر آلودگی‌ها را کاهش داده و انسان‌ها و این کره خاکی که در حال غرق است نجات پیدا کند. اگر زمین ما از بین رفته و داره از بین میره، به خاطر دوری از معنویت بوده، به خاطر دوری از حتی انسانیت و مسائل همه اخلاق. بله، وقتی کسی که میخواد پول دراره و دیگه اصلا براش مهم نیست که چقدر آلودگی ایجاد میکنه، خب همینه دیگه. خب این همه کارخونه، این همه چیز به فکر آینده بشر که نیستن، که به فکر اینه که اون تراز مالی رو که آخر سال داره، این تراز همچین دلخوشکنکی باشه برای خودشون. و بحران‌های بزرگ آب و خاک و هوا و خب اینها همه برای ما باقی مونده که هیچ کدومش هم هنوز واقعا جامعه بشری به فکر این نیست که اونها رو بخواد یه جوری جلوشو بگیره، یه کاری بکنه